به نام خدا، با سلام خدمت همه عزیزان. من دیروز برای اولین بار این پیغام رو بعد از اینکه یک رویتی رو برای یک مشتری نصب کرده بودیم و برده بود و یه چند روزی هم کار کرده بود، دیدم که بعد از یه مدتی، حالا 2-3 روز، این پیغام براش اومده بود و رویت ریستارت میشد، یعنی در واقع اصلا اجرا نمیشد و میرفت تو قسمت شاتدان در واقع. که من این رو دیروز خیلی روش کار کردیم و بالاخره جوابش پیدا کردم که میخوام امروز آموزشیشو براتون بذارم که شما هم بتونید استفاده کنید. برای اینکه این ارور رو برطرف کنید، میایید و تو سرچ ویندوزمون تایپ میکنیم سرویسز. سرویسز رو که اومد اینجا، از طریق ران از ادمنستریتور سعی کنید اجراش بکنید، یعنی اون بغل سمت راست ران از ادمین رو بزنید. بعد این قسمت که اومد اینجا دنبال گزینه‌ای میگردیم به اسم اتودسک. اینه اتودسک دسکتاپ لایسنسینگ سرویس. این رو روش دابل کلیک میکنیم تا وارد محیطش بشه. اولین کاری که میکنید اینه که استارتاپ تایپتون رو بذارید در حالت اتوماتیک. من الان چون خودم رو این دستگاه اصلا این ارور رو نداشتم، مجبورم همین روندی که میدونم رو توضیح بدم خدمتتون. ولی اگر که رو هر گزینه‌ای به غیر از اتوماتیک هست، باید خودتون بذارینش رو اتوماتیک. این قدم اول. بعد میایید و اینجا این قسمت رو استارت رو میزنید. حالا اگر مثل مال من رانینگ هست، این رو استاپ میکنیم، منتظر میشیم و دوباره استارت رو بعدش میزنیم. ولی اگر خودش روی قسمت استاپ هست، یک بار خودتون باید این رو استارت رو بزنید تا این قسمت بیاد و استارت بشه و اینجا هم اپلای رو میزنید. بعد از این کارها میایین تو قسمت لاگان. اینجا حتما باید قسمت لوکال سیستم اکانتتون تیک، یعنی گزینه رادیویش روشن شده باشه و حتما ایلو سرویس توی اینتراکت وید دسکتاپ رو تیکش رو باید حتما بزنید. بعد از اینکه این کار رو کردید، اینجا اپلای رو میزنید، اوکی، دوباره اوکی رو میزنید و حتما باید بعد از اینکه این کارها رو کردید، این ریستارت رو توی این قسمت سرویسز لوکال حتما بزنید که این تغییراتی که اعمال کردید انگار توی ریستارت اعمال بشه. حالا اگر که ببینید بعد از اینکه این کار رو کردید، باید بیاد اینجا ببینید این قسمت الان رانینگه و توی قسمت اتوماتیک هم هست، همونطور که ما میخواستیم. حالا اگر ریستارت رو زدید و رفتید نرم افزارتون رو اجرا کردید، بعد باز همون مشکلات رو داشت، یک بار سیستمتون رو که ریستارت بکنید، دیگه کامل مشکلاتش حل میشه. امیدوارم که این ویدیو به دردتون بخوره. ایرادهای بسیار زیادی، ارورهای بسیار بیشماری داره نرم افزارهای اتودسک. هر کدومش برای نصب 1000 تا فوتوفن داره. ما سعی میکنیم که اینها رو در کانال آپاراتمون دائم بگذاریم. اگر که چیزی رو باهاش برخورد میکنیم و بتونیم رفع بکنیم، توی کانال آپاراتمون میذاریم که استفاده بکنید. اگر این ویدیو به دردتون خورده، یک لینک کمک به چنل تهران سیدی شاپ در کپشن ویدیو به صورت دونیت گذاشتم. به هر میزان که دوست داشتید به ما کمک بکنید که ویدیوهای بیشتر، بهتر و با کیفیت تری براتون بسازیم. تا آموزش بعدی، خدایا رو نگهدار همه شما عزیزان.